امروز اومدیم سراغ بازیایی که بعد از موفقیت اویل و شایعاتی بر مبنای تمرکز کپکام بر روی ساخت اونا هست. بازیای جذابی مثل ریمیک کد ورنیکا، ریمیک دوباره اویل 1 و ریمیک رزیدنت ایول 0 و اویل 10 که برای انتشار در آینده دور یا نزدیک برنامه‌ریزی شدن. تو این ویدیو قراره به ریمیک کد ورنیکا بپردازیم که شایعش خیلی جدید نیست و صحبت دربارش بین لیکرها زیاد بود و حتی ما یه نسخه فن مید ریمیک هم از این بازی داریم که واقعا خوب درست شده و کپکام سری زد پس کله‌ش رو جمعش کرد. اما این بار موضوع جدیه و شایعات میگه که کپکام از سال 2022 داره روی ریمیک این بازی کار میکنه و شایعات میگه کپکام قراره تمرکز ویژه‌ای تو این نسخه رو شخصیت کلر بذاره، شخصیتی که احتمال میدن شخصیت اصلی اویل 10 هست. حتی داخل خود بازی کد ورنیکا هم بازی حول محور شخصیت کلر بود که بعد از حوادث نسخه دوم به دنبال کریس میگرده. امتحان کردن بازی کد ورنیکا برای الان یکم دیر و حوصله سربله، ولی بازی از لحاظ داستانی و حتی پتانسیل برای ریمیک شدن جایگاه بالایی داره و بعضی گزارش‌ها و لیک‌ها میگن که معرفی رسمی داخل 2026 هست و هدف انتشار نیمه اول 2027. دلایل اهمیت زیاد این شایعه اینه که چند لیکر مختلف همزمان این موضوع رو گفتن و رسانه‌ای مثل تیکرادار و پوش اسکوئر اونا رو پوشش دادن و شایعات میگه بازی قراره با موتور جدید REX ساخته بشه و تمرکزش روی ترس و وحشت و فضاسازی است. توی بازی قراره بخشای کریس تغییر کنه، تمرکز روی شخصیت کلر بیشتر شه و ما بیشتر با ویلن همه داستان‌های اویل آلبرت وسکر آشنا شیم و شایعات میگه تیم ریمیک نسخه دوم قراره این بازی رو ریمیک کنه.